ما میگوییم بسم الله و الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله. اما بعد از منتشر شدن سخن یک زنی مسلمه توجیک که قصه میکند به ما در یک درس آنلاینی در بین صدها نفر از مردم از قصه یا زندگی وزنین و تلخی که در یعنی تاریخ فرزند او گذشته است، در بالای فرزند دخترچه اش که به نزد ابو صهیب عمه بچهش دخترچه خود را اعتماد میکند، به نزد زنی سخنی. بعد از منتشر شدن این سخن، اولا این سخن رو آیا من منتشر کردم؟ اینم احمقی در کسانی مرا طعنه میزنند، این یک احمقی آنها است. چرا؟ برای آنکه همون گروه هایی که هست در دست من نیست و من البته که در اراده من نیست. اولا. ثانیا، این سخن در بین مردم گفته شده است. یک لحظه من صدای خوب میکنم. بارک الله فیکم. این سخن، این قصه در بین مردم شدگی است. وقتی که من در بین صدها نفر سوال و جواب میکردم، در پخش مستقیم درس میگفتم و بعد از این سوال و جواب بود، این مادر بر آمدن سوال خود در بین مردم دادن. اینجا ده ها نفر این سخن ثبت میکردن. من باور کنید تا آخر قصه هیچ باور نکردم که این همون ابو صهیب آذری مشرک یگون کار غیر شرعی کرده باشد. من فکر کردم که شاید نکاح کرد، شاید دختری کمی جوانتر رو نکاح کرد، شاید این آن. من والله بالله در اول قصه هیچ باور نکردم که قصه شهوانی است و منیکی است. من باوری داشتم که ابو صهیب احمق است و مریضی روحی دارد، یعنی یک کمی مشکلی دارد. من یک چند بار خطی صحبت کرده بودم، یعنی یک بار فریاد میکند، بعد میخندد، بعد یک بار تو را میکشم میگد، تو بعد از این میگد که تو برادری منی، میگد توبه کردم، میگد همه دنیا را یک بار کافر میگد، یک بار مسلمان میگد. من خطی صحبت کردم من این ادب یک روحی نکردم، من نفهمیدم که چی میگه. بارک الله فیکم. اما برادر عزیزم، برادرهای عزیزم، اونجا ده ها نفر این سخن ثبت کردن، برای اینکه این پخش مستقیم است. اولا. ثانیا، من کسی رو در اونجا حکم نکردم. من نگفتم که فلان نفر زیناکار است، فلان نفر این است، فلان نفر نه. ما در اساس این حکم نکردیم. ما گفتیم که از ابو صهیب و امثالش آذری ها این کار بعید نیست، اینها کردنش ممکن است، هر کار کردنش ممکن است. گفتم بله. برای چی؟ برای که ما میشناسیم ابو صهیب به ما شناس است. ما یک چند سال است که اینو میشناسیم. این آدمگری ندارد، این یک احمق است. و خیر. ثانیا، وقتی که این مادر خواست که روشن به من بگوید، شما خوب دقت بکنید که من چی گفتم. من گفتم که به ما روشن کرده کاملا نگویید، بلکه یک اشاره کنید، روشنی رو به من تنها بگویید. من تا به حال این روشنی رو به کسی نقل نکردم، مقصد منتشر نکردم. بله، به بعضی برادرها قصه رو نقل کردم، بله، اما منتشر نکردم. لیکن منتشر هم میکنیم. چرا نکنیم؟ سبب منتشر کردن و دلیل های را ما بیان میکنیم. ولی پیش از این، حالا در نزد ما سخنی مادر است، با دیگر سخن 23 دقیقه که این مادر قطعی همراه خواهر ابو صهیب صحبت کرده هستند. اینجا چی گپا میرد؟ بعد از این تقریبا 20 دقیقه خودی همون دختر سخنش است. سوم قسم سخن پدر است.
ای احمقا، ای دیوانه ها، شما فکر نکنید که یک مادر برآمده دختر خودش بدنام میکند، جاسوس بوده است و بدنام میکرده است. مادر سرش به شمشیر میگذارد، خودش به قتل میرساند، اما دختر خودش طعنه به فحش و فاحشه نمیزند. پدرش خودش میکشد، برآمده میرد، نابود میکنه خودش، اما دختر خودش طعنه به فحش و فاحشه کرده منتشر نمیکند. این درد است، این درد است، این درد یک مادر است، این درد یک پدر است که میخواستند که فرزندشون صالحه شود و در دین علم یابد و به واسطه دین به آداب و به اخلاق و به تمیز و به تربیه شود. لیکن بردند و یک دخترچه خردسال رو، عصبش رو خراب کردن بالاخره. این به کسی آسان نیست. شما مردم هیچ وقت این قصه رو، این حادثه رو آسان نشمارید. مثل آزیری های خوبسان نگید که این جاسوس به دختری. اگر یک نفر جاسوس باشد، مثلا تصور کردید که یک زن جاسوس است، حکمش چیست؟ جاسوس گفتن این کفر گفتن است. دختری او چه عیب دارد؟ یک نفر جاسوس گفته دخترش برده تو تجاوز میکنی، یک نفر جاسوس گفته برده دخترش قمچون کوب میکنی، یک نفر جاسوس گفته برده دختری او را لوچ کرده به بالای شهوتت میرزونی. کی این فتوا را به تو داده؟ خوبسای مشرکین. این در کدام دین است؟ این شهوت پرستی، این مریضی در کدام دین است؟ حضر آزیری ها همه به سر ما ندا دارن که این یک جاسوس سخنش گرفتی. ای خوبسای آزیری، تو به من بگو که در کدام اساس، تو به کدام دلیل این جاسوس میگویی؟ این خوبسا قصه ای که یک دختر به زبان خودش نقل کرده است، پدرش و مادرش نقل کرده است، میگوید که شاهد نیست، ما قبول نمیکنیم. اما جاسوس گفتن به شاهد لازم نبود است. جاسوس به ملال میگن. این دلالت به چی میکند؟ این دلالت به شهوت پرستی همه آزیری ها میکند. شهوت نفسی، هوای و هوس. اینها خواهند دین، کدام وقت خواهند دین به نفس خودشون تغییر میدهند. تا دیروز میگفتند که والله یگان نفر را به حجت، به شاهد و به فهمیدن یک مسئله تکفیر کردن خوارجی است. اما وقتی که یک نفر ضد اینها صحبت کرد، نه قیام حجت است، نه یگان عذر است، نه یگان شاهد است، هیچ چیز نیست. به هیچ شروط تکفیر، به یگان موانع تکفیر، به یگان آداب و اخلاق می آیند و یک نفر کفر میگن. برای چی؟ برای که این نفر ضد اینو صحبت کرد. انامین ما میگیم که این ریکتیزم، باندیتیزم. انامین ابو صهیب، انامین قناعت، ابو مصعب، انامین محمد شریف عبدالعلیم، اینو آزیری ها، اینو باندیتیزم است. اینو درقش گابزنی 4-5 تا سگ میبرد، غو میکند. درقش زن گپ زند، زنم جاسوس میگند، فاحشه هم میگند، همه گپ تانه میزنند. برای چی؟ برای که اینها نه پروای دین دارند، نه پروای حقیقت دارند، نه آداب دارند، نه اخلاق دارند، نه مدنیت دارند، نه شرم دارند. خیلی که در روایت آمده است که در 40 نوی هم روایت میشد، اذا لم تستحی فاصنع ما شئت. اگر شرم نداری هر کاری خواهی میکنی، کردن میگیری. اینا که شرم ندارند، اینا انا مثل همین جوگی ها، لولیگی ها، هر کار دارن میکنن. اما نامعقول کردید، شما با ما روبرو شدید، شما با ما روبرو شدید که بروی شما برین احمقا ما توف میکنیم و باندیتیزم تا به دیگرها رفته میکنی. ما تو بریم پسکینچه ها را برویش توف کردگیم، با باندیتت، با کلونت، با خوردت یک کپیکه پول پچک با نمیگیریم. برای که ما غیر از الله از هیچ کسی نمیترسیم و شما بر اینها که اصلا ما دیگر خیلی معامله میکنیم. شما 4-5 بزغاله را دیدید، فکر کردید که ما بزغاله است؟ بزغاله های آزیری، جاسوس های حقیقی خود شما هستید. در سفارتخانه ها شیشته مردم فروخته، تا امروز در مصر هزارها نفر بردند، ترمه کردند و محکم کردند و به تاجیکستان روان کردند. شما یک زن، 2 زن، 3 زن دخترچه ها را برده
قمچین کوب کرده، آویزان کرده، با بالایش لوچ کرده، شهوتات نریزونده، با میبروین دیگرها به تهمت میکنین. الله المستعان. خوب است. آزیری های مشرکین طاغوت پرستای جاسوس شما این که به جاسوسیتون به این درجه خوب است رسیدگی. همه میداند که کی جاسوس است. اما چرا ما اولا میگیم که آیا منتشر شدن انمی قصه از روی شریعت است؟ این یک قصه هست، در اینجا حکم نیست. حکم کردن از روی شریعت نیست. دو جانب رو نشونیده، کسی رو برده حکم زنا دادن، انا این حکم یعنی دره زدن، انا این از روی شریعت نیست. دو جانب رو نشونیده، صاحب همون عیب دار شونده رو نشونیده و ندیده و نفهمیده، به بالای اینو حکم شریعت جاری نمیکنید. قاپیده رفته ابو صهیب دره نمیزنید. پیش از دره زدن اگر دره زنی باشد، اول قاضی میگه که حادثه رو به ما نقل کن. اما گمان هست یا نیست؟ گمان چرا نیست؟ یک مسلمان خیزد بگوید که این حادثه هست، ما گویم که نه تهمت است یک باره، یا یک باره گویم که نه حق است. نه، ما نه تهمت میگیم نه حق میگیم. ما این قصه را قبول داریم. بله، تا روزی که مرحمت ابو صهیب ما دعوت میکنیم، ابو صهیب نظیر بی ادب براید آرامانه هنگوس نزده قصه را نقل کند که چی گپ است. عمه خودش عمش جاسوس بوده است، عمش در برش گپ زند. اینجا ما صحبت های این عمش قطعی خواهری ابو صهیب نظیر داریم، این عمش خودش صحبتاش داریم، این عمش دخترش داریم، شوهری این عمش یزنش داریم، صحبت خواهری ابو صهیب داریم. باید به مردم بگوید که قسم بخورد، بگوید که والله بالله تالله یکم. دوم بگوید که اگر همین کار رو من کرده باشم، لعنتی الله به بالای من، غضبی الله به بالای من بود. همه لعنت کننده ها، الله و ملائکه و تمام لعنت کننده ها من لعنت کنند اگر دروغ بگویم، غضبی الله بر من بود بگوید. ملاعنه که به وجود آمد. تمام وقتی که یک نفر رو تهمت کرد، شریعت نمیگه. اینجا یک نفر تهمت نمیگیم، یک نفر یک کسی دیگر رو بله تهمت کرد یا یک عیب نامه ذکر کرد، شاهد نیست. در اینجا شاهد نیست. معنی این است که ملاعنه کرده میشد، آشکار و واضح. شریعتی ما این خیلی شریعت نیست که نه من شاهدم نیست گفته قطعی آرام گردید. نه، شاهد نباشدم میری قاضی به بیان میکنی، همه میفهمند، عیب دار دعوت میکنی، عیبدار می بیاید و بعد از این در پیش قاضی آشکار میکند براءت ذمه خود، پاک بودن خود اعلام میکند. شاهد که نیست چگونه ملاعنه میشد، ملاعنه لعنت میکند، میگد که لعنت الله بر من بود، غضب الله بر من بود، تمام لعنت ها من لعنت کند اگر من دروغ بگم. او طرف جانبی دیگر دخترم همین خیل میکرد. مرحمت بیاید، چرا نمیاد؟ چرا نمی آید؟ این شیکچه ها، این بزغالچه های چوجه های ابو صهیب چرا اومده ایستادند؟ شما به این چی دخلش است؟ شما روین شرعاً کار کردن میخواهید، طبق قرآن و سنت کار کردن میخواهید، یا باز مثل بندیت ها کار کردن میخواهید؟ این بندیتی رفته به احمق جاهلا میکرد، موقت شرعی کار میکرد. ما شما را وادار میسازیم که به قرآن و سنت عمل کنید. ای شیکچه های چوجه های آذری ها، ای خوبسای جاسوس ها، شما روید به ابو صهیب احمق مشرک عازر المشرک بگوین که همین خیلی حادثه تو شرعاً باید براءت خود اعلان کنی. براءت شرعاً براءت خودش اعلان کند. براءت. امروز عازری ها به ما گفته استند که اذا جاء فاسق بنبأ فتبینوا، وقتی که یک فاسق آمد به یگان خبر تبیین کنید. اول فهمید در نزد ما شمایید فاسق، شمایید ظالم. ای عازری ها در نزد ما شمایید کافر، شمایید مشرک. در نزد ما یک زنی تاجیکه که بر آمد و گفت که من مسلمانم،
ما کفر او را ندیدیم، ما شرک او را ندیدیم، ما جاسوسی او را ندیدیم. این یک مادری مسلمان تاجیک است. انکنون فهمیدید که کی خوارج است. در نزد ما اولا فاسق از فاسق بدتر، کسی که ما سخن اون به باور نمیکنیم، منافق، کذاب، مشرک، دروغگو، آزری ها هست. آزری ها. اما یک آدم عادی مسلمانی که ما از او کفر ندیدیم، شرک ندیدیم، دیدیم که گفت که السلام علیکم و رحمت الله و برکاته، استاد من یک مادری تاجیک، یک مسلمان هستم، من یک خواهر مسلمان شما هستم، گوید ما میگیم که اهلا و سهلا، بارک الله فیکی، قبول است. اما در نزد این آزری ها قبول نیست. انا کنون ببینید، انا کنون تکفیری حقیقی را فهمیدید کی بود است؟ تکفیری حقیقی با آزری ها. آزری ها مشرکای حقانی عذر میدید، مسلمان ها را تکفیر میکنند. برای چی؟ برای اینکه تکفیر اینها در اساس طلبات قرآن و سنت نیست. تکفیر اینها در اساس خواهشات نفس اینها است. هر کسی که به اینها معقول نیست، هر کسی که ضد اینها است، هر کسی که خطاگی اینها را میگد، عیب اینها را میگد، همون کافر است. این متهمی شما را الله سبحانه و تعالی به واسطه ما آشکار میکند و انشاء الله به دست ما همه فرقه های باطل الله سبحانه و تعالی خور ذلیل میکند. باذن الله ما دعا میکنیم که ای الله ما را حفظ کن، از فتنه ها دور کن و به سبب ما الله ما را نصرت بده و به سبب ما قرآن و سنت ظاهر کن. دشمنان قرآن و سنت که کذابین مردم فریب میدهند و دروغ میگردند، آنها رو هم چهره حقیقیشون رو به واسطه ما آشکار کن که خون جگر شوند. الحمدلله این یک چند سال است چقدر این خوبسایی که روس پنهان سکریتی میگشتند آشکار شده ایستادند. ما یک قصه رو آشکار کردیم، ما هیچ کس متهم نکردیم. ما 10 روز به ابو صهیب وقت میدیم، ابو صهیب به ما به سیویاز براید، به ما براید. ابو صهیب اگر خواهد می براید، شاگرداش داره و با عبدالرحمن براید، این سیویاز راست کنید، توری کنید. ابو صهیب براید، ما تسجیل میکنیم که ابو صهیب از عذر المشرکیش توبه میکند و ابو صهیب بعد از این دوم، اول از عذر المشرکیش توبه میکند، بعد از این از تحقیری که در حق علما کرده است توبه میکند و سوم از این عملی زشتش توبه کرده، اگر نکرده باشد ملاعنه میکند. ما اینو تسجیل میکنیم به یوتیوب میگذاریم، در بین به برادر میدهیم، برادر کی خواهد به کجا خواهد میگذارد. من خودم شخصا یوتیوب ندارم، یگون کانال ندارم، نه یوتیوب دارم نه دیگر چیز دارم. به برادرم میدهیم، برادرایی که خواهد کجا خواهد منتشر میکرد که ابو صهیب هم از عذری بودن توبه کرده است و هم از دیگر تحقیرهاش و در همین مسئله که تهمت به سرش آمد ملاعنه کرده است، قسم خورده، 3 قسم بعد از این ملاعنه. مرحمت. و بعد از این به شاگردای پیروای این جاهل، دیگر جوهلای جاسوس ها میگیم که شما هم توبه میکنید، ان شاء الله سبحانه و تعالی اینو منتشر میکنیم. اما بعد از تا 10 روز انتظار میشیم، حاضر 2 روزش گذشتگی است، انا 8 روز دیگر مونده است. ما اینو گفته بودیم، انا بعد از 8 روز، انا 10 روز که میشد، اگر ابو صهیب این کار برآمدن نکند، البته که ویدیوی قسم 2 میبرد و بعد از این قسمی 3 میبرد و بعد از این قسمی 4 میبرد. 3 دیگر چیز است. اما اگر براید و ملاعنه کند و قسم خورد که من نکردم، البته ما این چیزهای بودگی را انتشار نمیکنیم. ما مثل آذری ها نیستیم. بار دیگر میگم، ما عدل داریم، ما مثل آذری ها بیرق نمیبرداریم، عیبی کسب شده بیرق نمیبرداریم. کرده باشد توبه کند، بگوید که خیر نفس است توبه کردم، گوید یک روزه اگر قاپیدیم درش میزنیم، برای اینکه آذری ها حکم الله 100% این انیقی جاری نمیکند. دوم اگر نکرده باشد برای قسم خورد ملاعنه کند. انا میگم این مسئله کی است؟ مسئله ابو صهیب است. ما کاری که کردیم همش موافق شریعت و آیسته موافق شریعت رفته است. بارک الله فیکم.
اما بعد با همین این مسئله را انشاءالله به پایان میرسونیم. لیکن من یک چیزی رو میخوام بگویم. نفرهایی که در مقابل حق ملاعنه کرده بودند، یا که بگیم ملاعنه نه، مباهله. ملاعنه چخیلی که گفتیم در بین بعضی این قصه ها، لیکن مباهله کرده بودند در مسئله حق باطل، که کی حق است و کی باطل است. ما از روزی که به این دعوت مبارکه شروع کردیم، انسان های زیاده، طائفه های زیاده، حزب های گوناگون بر آمدند به ما ضدیتی میکنند، طعنه میزنند، دشنام میکنند، حقارت میکنند و آخر مسئله بعضشون هدایت میشوند و بعضی دیگرشون به ما به مباهله میروند. صوفی ها را دیدید که به مباهله رفتند، آذری ها را دیدید که به مباهله رفتند، یک چند نفرهای دیگر را دیدید که به مباهله رفتند. شما این نشانه های حق را، این قدرت الله را باید یک تفکر و اندیشه بکنید که عاقبت اینها چی شده ایستاده است. صوفی ها یک عقیده باطل دارد، میگه که در حق پیر من گپ زدی تمام دیگه تو دور نمیری. میگه بعد از 40 سال 80 ساله شده اگر مرید میگه انا پیر من به گپ زدگی بود مرد. میگه آخر او انسان ها همه 70 عمر دیدستند، کم آدم 80 شده میمرد. هوای وقتی مردن شما آمد سبحان الله چیکار شد؟ اگر 900 سال زندگی کند مرد میگه که بابای من باباش گفته بود که این انسان شیخی وای یعنی به احترامی کرد، انا مرد. میگه گویا که در این دنیا هیچ کس نمیمرد. صوفی هم خیلی دیوانه کرده عقیده خودشون صوفیگر میگردن، لیکن الحمدلله ما مباهله داریم و نتیجه مباهله رو میبینیم. الله سبحانه و تعالی مباهله را به ما تعلیم داد، به پیامبر تعلیم داد، به پیامبر، به صحابگان، و امروز این منهج در بین ما وجود دارد و تا روز قیامت وجود دارد که پیامبر امر شدن که قل تعالوا الى كلمه شروع میشد سواء بیننا و بینکم، یعنی در آخر چی میگن؟ فنبتهل فنجعل لعنت الله على الكافرين على الكاذبين. در آخر میگن که مباهله میکنیم و لعنت الله را بر دروغگوینده میگذاریم. بر کافر و دروغگوینده مشرک لعنت الله بود. نتیجهش انیق فورا میآید. در زمان پیامبر اهل کتاب مشرکین از این مباهله ترسیده بودند، اکثر اونها میترسیدند، لیکن در این زمان این خوبسای باطل، اهل باطل، ایمانشان به مانند اقلا ایمانی قریش نیست. قریش به ربوبیت ایمان داشتند، به قدرت الله ایمان داشتند. قریش در بعض مسائل از الله میترسیدند، از غضب الله، از قدرت الله میترسیدند. لیکن امروزه این عذریا تو به درجه جاهلی بی علم است که پروایی ندارد، ایمان ندارد که قدرت الله بزرگ است، عذاب میاد. مباهله دروغ مباهله میکند. دکتر گاوی که بود در همینجا مباهله کرد، چی شد؟ چی شد من دکتر؟ عبدالحمید انصاری خبیث مشرک صوفی مباهله کرد، چی شد؟ یک جوان تاجیک در حقیقت صوفی، یک چهره سفیدی، ریش‌های بزرگی، چهره زیبا، قلب شرک داشت، مشرک روسیه از جانب چهره قلبش، به نام کشتی نجات مولوی چی بود؟ مولوی به نام میبرامد که برآمد دروغ گپ زد، بحث و مناظره برادر رو کردن، با اهل توحید مباهله کرد. چی شد؟ مولوی منصور کشتی نجات داشت است، کشتیش خراب شد، کجا رفت؟ گرد اطرافش مریداش گفته گشت است که اگر قاپیم این مولوی را ما میدونیم چی کار میکنیم، تورهای موی بدنش یک به یک کنده دندوناش قطیبت میکنیم. میگه مبشر مسلمیار مباهله کرد همراه ابو عمر صلاح الدین و همراه من و همراه اهل توحید و اهل حق. چی شد؟
یک پگاه روزی من عادتا به شبش خواب نمیکردم و بعد از فجر که خواب میکردم تا ظهر میخیزم که برادر به من خبر داده است. من میگم سبحان الله سبحان الله انا لله و انا الیه راجعون. من گفتم یک فتنه هست که از یک جانب این یک معجزه است، از یک جانب یک در حقیقت قدرت الله است، از جانب دیگر فتنه است که بعضی ها چی میکند این طرف میکند. این علمای تاجیکستان، علما اسو، حاجی میرزا باختری اژدهار و این عبدالرحیم قزاقانی و یک چند نفر دیگر مولوی و اژدهار و من نمیدانم روباه و تیگر و این آن برآمد. عاقبت چی شد؟ لب یکیش کشیدگی، یکیش در درون ترمه، یکیش در درون دیسکتیک گشت است. الله المستعان الله المستعان. مرمد عاقبت ابو صهیب قسم با الله در دلم اگر امید به کسی برای بد شدن او باشد. معامله که ما به ابو صهیب کردیم هیچ کس این چنین معامله نمیکرد. معامله بهترین کردیم. حتی یک معامله خوبی برادرای اهل توحید او یوتیوب کرد. انا این نامردی میگن. ما وقتی که به ابو صهیب او وقتی به تلفن با ما گپ زد گفت من توبه کردم، گفت در مسئله عذر بالجهل من توبه کردم. وقتی که کتاب محسن العباد یک چند کتاب ها را پفتم بعضش رو دلیل کرد و بعد از این بالاخره گفت که من توبه کردم. لیکن گفت این است و آن است پلیتیک کمی شرایط وزمین. بعد از این برادر رو گفتن که اگر توبه کرده باشد چند فرزند داشته است. من پرسیدم ابو صهیب چند فرزند داری؟ 4 5 6 فرزند دارم. خیلی یک دو زنی نه. برادر رو گفتن خیر یک 200 دلار برای همین فرزندوهاش یک زیوچک پولی یک موالات کنیم. موالات از دین ما هست. یک دوستی کنیم، برادری کنیم. گوید من میلیونر شدم خبر دادم. بعد از 2 روز میخیزیم که در یوتیوب یک موضوع دیگر، موضوع این است که ابو محمد مدنی به پول مرا خریدنی شد. هنو مردی کثیفه. نرخ تو 200 دلار بود. ما بیخبر موندیم که نرخ تو قدر پست بود است. نرخ تو یک زیوچکه شکلات بود. اگر ما منهجمون امین است که به دین ما خریده هیچ کس در آورده نمیشد. به دین ما قلب یک کس ملایم کرده میشد. یک انسان اگر آدم باشد، خر نباشد، قلب داشته باشد، به او انسان نیکی کنی، کمی خوبی کنی، او انسان به خوبیت خوبی معامله میکرد. نامردی لا اقل نمیکند. لیکن این انسان وجدان نداشته است. این انسان قلبش سنگ بود است، خر بود است که به مقابل نیکی ما اقلا خاموش نیستاد، بلکه ما را تهمت کرد. پچکه دلار، حالی هم در یوتیوبش 2 پچکه دلار و نومی من نوشتگی حالی ایستاد است که من اون خریدنی باشم. انا اینه خیانت میگن، اینه میگن تهمت میگن. اینه الله المستعان. عاقبت مباهله را ببینید چی شد. قسم با الله ما با الله پناه میبریم از کبر، از ریا، از منمنی، از زبان درازی به دین الله، از دروغگویی. قسم با الله پناه میبریم. الله ما را حفظ بکن. لیکن کبر چی است؟ امروز وقتی که ما یقینا با یقین تام، انیق و دقیق، با ثقه و با باوری کامل وقتی که به دین خود ایمان داریم، چنگ میزنیم و عمل میکنیم، بعضی از جهلا و خبثای مشرکین طاغوت پرستان دین را نفهمیده و نشناخته دینداری ما را کبر میگویند. این دینداری ما هست. یعنی دینداری که یقین دارد، یقین ثبات که از جانب الله هست، شجاعت در دینت و باوری کامل داشتن به عقیدت و در وقت سخن کردنت در باب عقیده و دینت انیق، دقیق، باوری کامل. این دینداری است. این دینداری است. ما در دینمون شک نداریم. ما وقتی که انیق و دقیق در باب مثلا توحید یا که کفر شرک یا در همه باب در اساس قرآن و سنت گپ میزنیم، بعضی از جهلای خبثا همین نامش کبر موندند. این کبر نیست، این دینداری است. دینداری باید انیق باشد، دقیق باشد، با باوری تام کامل باشد و
آشکار و واضح باشد. دینداری تو 50 به 50 چی بودند نامعلوم است. هیچ خیلی دینداری است. کجا است یقینی تو؟ مگر دینداری پیامبر صلی الله علیه و آله و صحابگان همچنین بود؟ دینداری که قرآن و سنت به ما تعلیم میداد مگر همچنین است؟ این کبر نیست. این خوبسا حتی کبر دیگر کردن. کبر، الکبر بطر الحق و غمت الناس. کبر قبول نکردن حق است. کبر نادیده گرفتن انسان هاست، پس زدن انسان هاست، به احترامی کردن بر انسان هاست. یعنی پس زدن و تحقیر کردن و نظر ناگیری کردن بر انسان، این کبر است. بطر الحق است، قبول نکردن حق است. بیا ببینیم که کی حق قبول نمیکنه. امروز متکبرین، این متکبرین همشون اهل بدعت هستند. اهل بدعت قسم به الله اینا همشون متکبر هستند. تکبر اینها در قبول کردن حق است. حق قبول نمیکنند. 1000 آیت میرسونی، 10 حدیث میرسونی، قول سلف میخونی، نمیگه قبول نمیکنم. چرا؟ برای آنکه او از دهان تو اگر قبول کند گویا که تو از وی بزرگ شدی. والله اگر من همچنین انسان ها رو هم دیدم که اگر از دهان من یا از دهان دیگر طالب قبول کند گویا که وی پس شده است، تو شرم داشته است. وی هم طالب علم بوده است، نه وی از دیگر جا خودش میخوند است. تو خون یاب. تو اگر حق یابی ما پیشونی تو بوسه میکنیم. از کجای یابی یاب؟ مهم نیست که از یک جا یابی، از کجای میابی یاب و حق قبول کن که تو بالاخره برادری موحدی ما باشی، ما تو احترامت بکنیم. بزرگترین کبر قبول نکردن حق است. بزرگترین کبر سرخم نکردن به اطاعت نکردن به قرآن و سنت است. بزرگترین کبر، خبیثترین کبر و کبری حقیقی تسلیم نشدن به دین و اعتقادی قرآن و سنت است. قبول نکردن سلف است. به تو قرآن سنت سخن صحابه و تابعین و تبع تابعین گفته میشد، تو به من روی فلان شیخ و این و آن بگویی. انا این است کبر، انا این است جهالت. اکنون خودت ای مسلمان، ای موحد، اکنون خودت نظر بکن که کی متکبر است، کی متکبر است. ما تسلیم شدیم به همه چیزی که در قرآن و سنت است و به همون مذهب سلف صالح ما تسلیم میشویم، تسلیم کامل. هر چیزی که هست ما ایمان آوردیم، قبول کردیم در اساس حجت آشکار و واضح، نصوص قطعی و ثبوت، قطعی و دلاله. بارک الله فیکم. انا این است. انا همین است. متکبرین هستند، عذری ها گمراه هستند و از اینا همه کار آمدنش ممکن است. عذری ها وقتی که یهود مسلمان گفتند، مسلمان خوارج گفتند، یک دختری مسلمان خوارج گفته یا کافر گفته، سبحان الله، عذری اگر بکنیزی گیرد یا عذری برد اینا اعوذ بالله لباسش کشد شهوت بازی کند به مانند نقلی که به ما رسید حق است و نیست والله اعلم، از کجا میدونی؟ چقدر علمای اهل سنت عذری ها کشتند، اما چقدر کفار مسلمان میگن. از دست اینا همه چیز اومدنش ممکن است.